والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پزشکان زیادی مراجعه کردیم برای سلامتیمون، هم پول گزافی ازمون گرفتن، هم نسخه هایی نوشتن که تا آخر عمر باید ما زیر نظر همون دکتری که بودیم بریم. هم ما رو تو وسوسه و ترس و رعب و وحشت انداختن، خصوصا پزشکان امروز، مگر کسانی که خدا بهشون رحم کرده باشه. با این وجودم آقای دکترن، همیشه آقای دکترن، ملت رو بدبخت میکنن، همیشه هم آقای دکترن. یه بارم به خدا بگیم تو طبیب منی، یه بارم این نسخه پیچیده از جانب رب العزت و الجلال بازش بکنیم، مصرفش بکنیم. الا بذکر الله تطمئن القلوب. کافی همین نسخه رمضان رو درست به کار بگیریم، همین نسخه رمضان درست به کار بگیریم، همین یک ماه ضمانت داره که تو رو شفا ببخشه. صوموا تصحوا. بهشتم منتظرته، یعنی سعادت و خوشبختی منتظرته. ری رمضان رحمت، نیم رمضان مغفرت، ضاد رمضان ضمانت، تضمین کننده، الف رمضان امان، نون رمضان نور و هدایت. تو حروف رمضان هم بچرخیم همش نوید بخشه. رمضان با را هم شروع شده. پس واقعا رمضان رحم خداست، یعنی خدا میخواد با رمضان خودش رو رحم بکنه، یا خدا میخواد با رمضان رحمتش رو به نمایش بگذاره. و کسی که تو این میدان برد میکنه ما هستیم که نیازمند رحم خدا هستیم. علمای بزرگ اسلام در ماه مبارک رمضان جلسه های علمیشون رو تعطیل میکردن. یک ماه رمضان کلاساش رو تعطیل میکردن، مگر کلاس هایی و صحبت هایی که برای تزکیه روح بود، چون رمضان ماه عمله و تزکیه است. شخصیت های بزرگ تو 10 روز آخر و 10 شب آخر دیگه اعتکاف میکردن. هر کسی سرش تو لاک خودش بوده که مبادا این 10 روز بگذره شایستگی رحمت و مغفرت و نجات و سعادت و رحم خدا رو پیدا نکنه، یعنی بی‌لیاقت باشه. کسی که ری رمضان نصیبش شد، نیم رمضان هم نصیبش شد، ضاد رمضان هم نصیبش خواهد شد. یعنی ضمانت بهش میده که از اون در ریانی که دیشب صحبت کردیم واردش بکنه. الف رمضان هم میاد به کمک ضاد، چون درهای بهشت بازه، ضمانت بهشت دیگه. الفش هم بهش امان میده از جهنم، میگه درهای جهنم بسته شده. چون اونقدر اعمال صالح در رمضان زیاد میشه که هر عملی از یک گوشی تو رو به بهشت میکشونه. زکات از یک طرف، سفره افطاری از یک طرف، ترحم از یک طرف، احساس خوب